منم بداد آبا بیایید تو میخوای برو پیش بچه شادی چه حرف بزنیدم
کپی رایت که چیزا متفاوتی رو با هم آقای دریاچه خالیه که میگفته من عجب گلایی گل نمیخوای واقعا استایلت یه گل کم داره فاصله بگیر گلوار پارک کردی تو نگاه نمی‌کنی بیایید از این آبونش
خیلی چیزا متفاوتی رو با هم می‌بینیم. نمیذاره الان نمیذاره جدی این چه رقم بالا نشست آره ما با ماشین اومدیم اینجا بار چقدر شب چیز دارم تعریف کنم همیشه بودم بابا نه حالا ببینید چرا؟ چون بلد نیستم چقدر شب چیز دارم تعریف کنم همیشه بودم بابا